زندگی کوتاه‌تر از اونیه که فکر می‌کنیم. ما همیشه فکر می‌کنیم وقت هست، همیشه میگیم بعداً، وقتش میرسه، الان حالش نیست، ولی یه روز بدون هیچ اخطاری میفهمیم بعداً تموم شده. اون کارهایی که قرار بود بکنیم، اون حرفایی که قرار بود بزنیم، اون آدمایی که قرار بود بغل کنیم، همشون شدن حسرت. زندگی یه جاده است که معلوم نیست تا کجا میره. نه نقشه‌ای داره، نه تضمینی. یه روز بالا، یه روز پایین، یه روز لبخند، یه روز اشک، اما قشنگیش همینه. همین ناپایداریه که باعث میشه لحظه ها ارزش پیدا کنن. پس نذار روزات بی هدف بگذره. به جای اینکه فقط زنده باشی، سعی کن زندگی کنی. هر صبح که بیدار میشی، یه فرصت تازه است برای ساختن، برای رشد، برای لبخند زدن، حتی برای اشتباه کردن. چون هر اشتباه یعنی تجربه‌ای که فقط تو داری. بهترین استفاده از زندگی این نیست که همیشه در آرامش باشی، بلکه اینه که بدونی چرا داری می‌جنگی، برای چی ادامه میدی، برای کی تلاش میکنی. بعضی وقتا باید یاد بگیری رها کنی. آدمایی رو که نمیخوان بمونن، گذشته‌ای که نمیتونی تغییرش بدی و فکرایی که فقط خست میکنن. رها کن تا سبک شی، تا جا برای چیزای بهتر باز شه. زندگی از لحظه‌های کوچیک ساخته میشه. یه فنجون چای تو سکوت صبح، یه لبخند بی دلیل وسط شلوغی روز، یه پیام ساده از کسی که دوستش داری. همین چیزا سادن که وقتی نباشن دلتنگشون میشی. هیچ کس نمیدونه چقدر وقت داره، ولی همه میتونن انتخاب کنن چطور وقتشونو بگذرونن. میتونی بشینی و منتظر بمونی، یا میتونی برخیزی، حرکت کنی، تجربه کنی، بخندی، ببری، ببازی و بدونی که واقعاً زندگی کردی. زندگی همینه، پر از بالا و پایین. ولی تو باید یاد بگیری تو هر شرایطی زیبایی رو ببینی. توی شکست هم درسی هست، توی اشک هم معنا هست، توی سکوت هم آرامش هست. بهترین استفاده از زندگی یعنی قدردان بودن، صبور بودن و شجاع بودن برای دنبال کردن چیزی که قلبت میگه. گاهی یه تصمیم ساده میتونه کل مسیرتو عوض کنه. یه قدم کوچیک، یه الان بی بهانه، یه دوستت دارم که به موقع گفته بشه. همین چیزاست که زندگی رو زیبا میکنه، نه مقصد بلکه مسیر. ببخش حتی اگه اون آدم هیچ وقت عذرخواهی نکرد. بخند حتی وقتی دلیلی براش نداری و امیدوار بمون حتی اگه همه چی تاریک به نظر میرسه. چون در نهایت هیچ کس نمیتونه تضمین بده فردایی وجود داره، اما تو میتونی تضمین بدی که امروز رو با تمام وجود زندگی کردی و همین یعنی پیروزی.